تصور کن یک روز صبح چشمات رو باز میکنی و میبینی 2500 سال در زمان به عقب برگشتی. خورشید تازه بر برفهای کوههای زاگرس تابیده. بوی دود هیزم و گیاهان معطر فضای خانه خشتی رو پر کرده و تو وسط امپراتوری هخامنشی یا ساسانی از خواب بیدار شدی. نه شیر آبی وجود داره، نه خمیردندانی، نه یخچالی و نه برق و گاز. اولین کاری که میکنی چیه؟ چطور دست و صورتت رو میشوری؟ چی میخوری؟ و اگر مریض بشی چه بلایی سرت میاد؟ خیلی از ما فکر میکنیم مردم باستان یا زندگی فوق‌العاده مدرن و افسانه‌ای داشتند یا در وحشیگری و کثیفی زندگی میکردند. اما در حقیقت بسیار عجیبتر، پرجزئیات‌تر و حتی در بخش‌هایی شوکه کننده تر از چیزیه که در کتاب‌های مدرسه خوندیم. سلام به همه همراهان کانال هیستوری کهن. من اینجا هستم تا شما رو ببرم به یک سفر واقعی به دل زندگی روزمره ایرانیان باستان. میخوایم وارد خانه، سفره غذا، حمام و حتی دستشویی مردم در زمان هخامنشی و ساسانی بشیم. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید. برای فهمیدن بهداشت در ایران باستان، اول باید فرهنگ و باورهای دینی اون دوران رو درک کنیم. در ایران باستان به ویژه در آیین زرتشت، جهان بر 4 عنصر مقدس استوار بود: آب، خاک، باد و آتش. آلوده کردن این عناصر، به خصوص آب و خاک، نه تنها یک جرم اجتماعی سنگین بلکه یک گناه کبیره دینی محسوب میشد. به همین دلیل هیچ کس حق نداشت در آبهای جاری رودخانه خودش رو بشوره، لباس کثیف بشوره یا پسمانده غذا بریزه. قوانین آیین اوستا سختگیری‌های بسیار شدیدی برای حفظ نظافت آب داشتند. اگر کسی آب چشمه یا رودخانه را آلوده می‌کرد، مجازات‌های سنگینی در انتظارش بود. حالا سوال اصلی اینه: اگر آلوده کردن آب رودخانه ها ممنوع بود، مردم در 2500 سال پیش چطور حمام می‌کردن و بدن خودشون رو می‌شستن؟ شاید پاسخ این سوال برای شما خیلی عجیب باشه. مردم عادی برای شستشوی روزانه از ظروف بزرگ سفالی یا سنگاب‌ها در حیاط خونشون استفاده می‌کردند. اونها آب رو از قنات یا چاه می‌کشیدند و در ظروف سفالی می‌ریختند و با پارچه‌های کتونی بدنشون رو می‌شستند. اما در دوران هخامنشی و ساسانی صابون‌های امروزی وجود نداشت. به جای صابون از ترکیباتی مثل عصاره گیاه سدر، خاک سرشور و مواد معطری مثل عصاره ریشه گیاهان استفاده می‌کردند. برای تمیز کردن چربی و چرک بدن، ابتدا بدن رو با روغن‌های معطر مثل روغن کنجد یا زیتون چرب می‌کردند و بعد با ابزارهای فلزی یا استخوانی مخصوصی به نام استرجیل چربی‌ها و آلودگی‌ها را از روی پوست می‌تراشیدند. اما دربار شاهان و کاخهای ساسانی داستانی کاملا متفاوت داشتند. در کاخهای تخت جمشید و مدائن، حمام‌های بسیار مجلل با سیستم لوله‌کشی سفالی و حتی سیستم گرمایش از کف وجود داشت. این سیستم‌های گرمایشی که به اونها کانال حرارتی می‌گفتند، دود و گرمای آتشدان‌ها رو از زیر سنگفرش‌های حمام عبور می‌داد تا کف حمام و آب موجود در حوضچه‌ها همیشه گرم بمونه. اما بهداشت دهان و دندان چطور؟ آیا مردم باستان دندان‌های پوسیده و دهان خوشبو نداشتند؟ برعکس، بررسی جمجمه‌های بجامانده از هخامنشیان نشون میده که میزان پوسیدگی دندان در اون دوران به مراتب کمتر از انسان‌های امروزی بوده. دلیل اصلیش عدم مصرف شکر صنعتی و استفاده از مسواک‌های طبیعی بود. مردم از شاخه‌های باریک درختی به نام اراک یا چوب درخت چس استفاده می‌کردند. این چوب‌ها وقتی جویده می‌شدند، فیبرهای سرش ایجاد می‌کردند که مثل برس مسواک عمل می‌کرد و صمغ طبیعی این چوب‌ها خاصیت ضد عفونی کننده داشت. همچنین از ترکیب نمک دریا، چوب دارچین و نعنای خشک برای سابیدن دندان‌ها و خوشبو کردن دهان استفاده می‌کردند. جالبه بدونید که در تخت جمشید سیستم فاضلاب و کانالکشی زیرزمینی چنان عظیمی ساخته شده که تا همین امروز هم دانشمندان و باستانشناسان رو شگفت زده کرده. این کانال‌های فاضلاب زیرزمینی که در دل صخره‌ها کنده‌کاری شده بودند، تمام آب‌های سطحی، باران و فاضلاب کاخ‌ها رو به خارج از شهر هدایت می‌کردند تا بوی بد و بیماری در شهر پخش نشه. بریم سراغ مهمترین بخش زندگی روزمره: سفره و غذای مردم.
سفره یک ایرانی 2500 سال پیش بر اساس طبقه اجتماعیش کاملا متفاوت بود. طبقه کشاورزان و کارگران که بدنه اصلی جامعه هخامنشی و ساسانی رو تشکیل میدادند، غذایی بسیار ساده اما مقوی داشتند. پایه اصلی غذای مردم عادی نان جو و نان گندم کامل بود. جو به دلیل مقاومت بالا در برابر خشکسالی قله اصلی مردم بود. مردم عادی نان جو رو همراه با پیاز، سیر، عدس، تره و پنیر مصرف می‌کردند. گوشت قرمز مثل گوشت گوسفند یا بز یک کالای لوکس و گران قیمت محسوب می‌شد که مردم عادی شاید فقط در جشن‌های بزرگ، قربانی‌های مذهبی یا عروسی‌ها طعمش رو می‌چشیدند. اما اگر به سفره پادشاهان ساسانی و هخامنشی نگاه کنیم، با یک حجم باور نکردنی از شکوه و تنوع مواجه میشیم که در دنیا بی‌نظیر بود. بر اساس لوح‌های گلی کشف شده در تخت جمشید، روزانه در دربار هخامنشی 10 رأس گوسفند، گاو، قاز، مرغابی و حتی کبوتر طبخ میشد. در دوره ساسانی هنر آشپزی در ایران به اوج شکوه خودش رسید. آشپزهای دربار ساسانی برای اولین بار در تاریخ گوشت رو با میوه‌های مختلف مثل انار، به، آلو و سیب میپختند. بله، ریشه خیلی از خورش‌های اصیل ایرانی مثل خورشت فسنجان یا خورشت به آلو کاملاً به دوران ساسانی برمیگرده. اونها از ادویه‌های گران قیمتی مثل زعفران، دارچین، هل و فلفل سیاه که از هندوستان وارد میشد در غذاهاشون استفاده میکردند. شاید باورتون نشه، اما خیلی از پس غذاها، دسرها و شیرینی‌های محبوب ایرانی مثل فالوده اولین بار در دربار شاهان ساسانی اختراع و سرو شدند. در تابستان‌های گرم برف رو از قله‌های کوه‌ها می آوردند. اونها رو با شهد میوه‌ها، پسته و رشته‌های خمیری ترکیب می‌کردند تا یک نوشیدنی و دسر خنک مثل فالوده درست کنند. اما مردم عادی کجا زندگی می‌کردند؟ خانه‌ها از چه موادی ساخته می‌شدند؟ اکثر مردم در روستاها و شهرها در خانه‌های خشتی و گلی زندگی می‌کردند. این خانه‌ها دارای دیوارهای بسیار ضخیم خشتی بودند. خشت و گل بهترین عایق حرارتی در برابر گرمای طاقت فرسای تابستان و سرمای سخت زمستان بود. معماری خانه‌ها کاملاً درونگرا بود، یعنی یک حیاط مرکزی وجود داشت که تمام اتاقها رو به سمت حیاط باز می‌کردند و پنجره‌های بیرونی بسیار کوچک و مرتفع بودند تا هم امنیت خانه حفظ بشه و هم گرد و خاک وارد خانه نشه. بدون سیستم برقی و کولر، مردم چطور تابستان‌های گرم ایران رو تحمل می‌کردند؟ ایرانیان باستان مهندسان نابغه کنترل اقلیم بودند. اونها با ساختن قنات‌های زیرزمینی و هدایت آب خنک به زیر خانه‌ها و همچنین ساختن بادگیرهای اولیه و حوضچه‌های آب در وسط حیاط جریان‌های هوای خنک رو در خانه ایجاد می‌کردند. در زیرزمین خانه‌ها که به اونها شوادان یا سراب می‌گفتند، دما حتی در اوج گرمای تابستان هم بین 15 تا 20 درجه سانتیگراد باقی میموند. اساسیه خانه‌های مردم عادی بسیار ساده بودند: نمد، گیریم‌های پشمی، ظروف سفالی، کوزه‌های آب و رواندازهای پشمی. در حالی که در کاخهای شاهان مبل‌ها و تخت‌های چوبی طلاکاری شده، قالی‌های ابریشمی زربافت مثل فرش معروف بهارستان و ظروف طلایی و نقره به کار می‌رفت. حالا فرض کن در 2500 سال پیش یک نفر شدیداً بیمار می‌شد یا پاش می‌شکست. سیستم پزشکی و طبابت ایران باستان چطور با بیماران رفتار می‌کرد؟ بر اساس متن‌های کهن ایرانی، پزشکان در ایران باستان به 3 دسته اصلی تقسیم می‌شدند: دادپزشک یا کسانی که با کلام، دعا و روان درمانی بیمار رو آروم می‌کردند. گیاه پزشک که با داروها و عصاره‌های گیاهی بیماری رو درمان می‌کردند و کارپزشک که همان جراحان امروز بودند. پزشکان ایرانی دانش بسیار وسیعی درباره گیاهان دارویی مثل آویشن، بابونه، باریچه و افدرا داشتند. در دوره ساسانی به دستور انوشیروان بیمارستان و دانشگاه جندیشاپور در خوزستان ساخته شد. جندیشاپور بزرگترین مرکز علمی و پزشکی دنیای باستان بود که پزشکانی از ایران، یونان، هند و روم در اونجا کنار هم کار می‌کردند.
در این بیمارستان نه تنها جراحی‌های پیچیده انجام می‌شد، بلکه برای اولین بار در تاریخ بیماران در بخش‌های مجزا بستری می‌شدند و پرونده پزشکی داشتند. حتی جالبتر اینه که در کشفیات شهر سوخته و محوطه‌های ساسانی نشانه‌هایی از جراحی جمجمه و حتی ساخت چشم مصنوعی پیدا شده که هوش را از سر انسان میبره. پزشکان با استفاده از سمق‌های بی‌اذن کننده و گیاهان مخدر مثل افیون بیماران را برای جراحی بیهوش میکردند تا درد کمتری بکشند. در نهایت نگاهی به پوشاک مردم بیاندازیم. در دوره‌های هخامنشی لباس مردم از پارچه‌های کتانی و پشمی ساده با چین‌های زیاد ساخته می‌شد تا حرکت کردن در آب و هوای مختلف راحت باشه. اما در دوره ساسانی با رونق جاده ابریشم ایران به مرکز تجارت ابریشم جهان تبدیل شد. لباس‌های ابریشمی فاخر، پارچه‌های زردوزی شده، شلوارهای چیندار و کلاه‌های بلند مروارید دوزی شده به نماد قدرت و ثروت ایرانیان تبدیل شد، به طوری که رومی‌ها همیشه از زیبایی و شکوه لباس‌های ایران باستان تقلید می‌کردند. وقتی تمام این جزئیات رو کنار هم می‌گذاریم، می‌بینیم که زندگی در ایران باستان ترکیبی از نظم، بهداشت هوشمندانه، احترام شدید به طبیعت و فرهنگ غنی بوده. اگرچه سختی‌های زندگی در دنیای بدون تکنولوژی وجود داشت، اما ایرانیان باستان توانسته بودند یکی از پیشرفته‌ترین و با کیفیت‌ترین سبک‌های زندگی رو در دنیای کهن خلق کنند. اگه میتونستین با ماشین زمان به 2500 سال پیش سفر کنین، دوست داشتین یک روز رو در خانه‌های خشتی و خنک مردم عادی بگذرونین یا در ضیافت‌های مجلل کاخهای ساسانی غذا بخورین؟ نظر خودتون رو برام کامنت کنین. اگر از این ویدیو و سفر به دل تاریخ خوشتون اومد، حتما این ویدیو رو لایک کنید و کانال هیستوری کهن رو سابسکرایب کنید تا رازها و داستانهای شگفت‌انگیز تاریخی رو از دست ندید. خیلی ممنون که تا پایان این ویدیو همراه کانال هیستوری کهن بودین. تا ویدیوهای بعدی و یک پرونده جذاب تاریخی دیگه، خدا نگهدار.